سلام دوستان خوبم. حالتان خوب است؟ الحمدلله. انشاءالله که همیشه خوب و سلامت باشید. ما آمدیم با یک قصه زیبای دیگر. با ما همراه باشید تا قصه را بشنوید. داستانی موشموشی. در یک دشت زیبا و سرسبز خانواده‌ای زندگی می‌کردند که به خانواده موشک‌ها مشهور بودند. مادر موشی‌ها و پدر موشی‌ها 10 تا بچه داشتند. بین این 10 تا بچه موشک‌ها یکی هاشون شب‌ها دیر به خواب می‌رفت که نامش موشموشی بود. یک بچه موشی زرنگ از بس که شب‌ها دیر می‌خوابید، روزها تا ظهر به خواب می‌رفت. خواهر و برادرش صبح زود می‌رفتند به دشت، مشغول بازی و شادی. اما موشموشی قصه ما در خوابی ناز بود و وقتی بیدار میشد همه موشک‌ها خسته بودند و گرسنه بودند و حال بازی کردن با او را نداشتند. موشموشی تنها یک روز رفت تا برای خودش یک خانه دیگر پیدا کند. رفت تا رسید به خانم جغد. گفت خانم جغد، من موشموشی بیام پسر شما شوم. من دوست ندارم شبها زود بخوابم، ولی همه در خانه ما زود میخوابند. خانم جغد که فهمیده بود موشموشی وقت نشناس است گفت باشد، پس امشب را بیا خانه ما، ولی حق نداری تا صبح به خواب بروی. موشموشی شاد شد و زود قبول کرد. نیمی از شب قبل بود. موشموشی گرسنه شده بود. آخر همیشه سر شب غذا می‌خوردند. گفت خانم جغد، من غذا میخوام. خانم جغد گفت ما تا نصف شب هیچی نمیخوریم. آخر ما جغدیم. موشموشی گفت آخر من موشم، سر شب غذا میخورم. خانم جغد گفت ولی اگر میخواهی با جغدها باشی باید تا نصف شب صبر کنی. بعدش باید تمامی روز را بخوابی. موشموشی که فهمیده بود چه اشتباهی کرده است گریه کرد و گفت من میخواهم بروم پیش خانواده موشک‌ها. دلم برایشان تنگ شده است. اگر بروم خانمان قول میدهم منم شبها زود بخوابم. خانم جغد که دید موشموشی پشیمان است و دلتنگ است، موشموشی را برد و رساند به خانه موشک‌ها. همه که نگران موشموشی بودند بغلش کردند و به او قول دادند همه وقت با او بازی کنند. موشموشی هم قول داد که مثل همه خانواده‌اش شبها زود بخوابد تا روز با آنها در دشت بازی و شادی کند. بله دوستان، هیچ کس نمیتواند مانند خانواده خودمان باشد. تا قصه بعدی، خدایار و نگهدار. خداحافظ.